دوستا این یک موتر است که کانکریت جور میکنه. کانکریت از 3 مواد جور میشه. اولش است ریگ، دومش است او و سومش است سمنت. این کانکریت در بین از این دوله چرخ میخوره خوب سعی که کلش گد شوه و سخت نشه. کانکریت که جور شد وقت سخت که شد بسیار بسیار مشکل است نورا بشکنانی. کانکریت بر مکتب استفاده میشه، بر سرکا، بر خانه، بر هر چیزی که میخوای یک ذره محکم بگیره خودم. بسیار خوب چیز است این ماشین، کار ما را آسان میکنه.